مسئولین عزیز، مسئولین صنف اول فاکولته زراعت دانشگاه پروان، السلام علیکم. امروز ما شما میخوایم ادامه درسایی که قبلا ما شما سرش بحث کردیم که او شامل درس دوم، 11، 12 و 13 که امروز ما میخوایم ثبت کنیم، سرش گپ بزنیم. شاملی میشه و هدف کلی ما شما در درس آلودگی خاک، روش‌های پیشگیری و کاهش از آلودگی خاک بود. اهداف آموزشی ما که با جزئیات در هر لکچر ما سرش بحث کردیم. خاک چیز که در لکچر دوم ما سرش بحث کردیم با جزئیات، و در لکچر 11 اهمیت خاک است که در اهداف آموزشی ما بود. اهمیت خاک را گپ زدیم، بالای تکسچر و استراکچر خاک و نفوذ پذیری خاک ما بحث کردیم. در لکچر 12 موضوعات آلودگی خاک و چیز باعث آلودگی موضوعات بحث کردیم. لکچر 13 موضوع بحث ما شما آلودگی خاک است که امروز ما شما میخوایم کمی خلاصه تر سرش بحث کنیم که تا حجم ریکارد که ما ثبت میکنیم کمتر شود. اعتداد مسئولین پیام مانده بودن که ریکارد حجم زیاد است. البته ما درس دوم 11 زیاد شد، مدتش هر کدامش 40-45 دقیقه ما سرش بحث کردیم. به خاطر خواستیم با جزئیات همراه شما موضوع را شریک بسازیم تا اینکه وقت ما خاک با جزئیات سرش گپ میزنیم میفهمیم و بعد از او باز وقت موضوع آلودگی را میگیم موضوع برای ما کمی واضح تر میشه. خب پیش میریم. این موضوعات ما سرش بحث کردیم در درس‌های قبلی. امروز لکچر 13 است که انشالله ما شما سرش بحث میکنیم و این لکچر 13 آخرین لکچر درباره آلودگی خاک است یا سویل پولوشن. خب از اینجا بحث میکنیم. لکچر 13 ما اینجا some more effects of soil pollution، یعنی تاثیرات بیشتر آلودگی خاک بالای در محیط زیست، بالای انسان، بالای حیوان طبیعت چی است؟ یکی pollutions run off into rivers and kill the fish, plants and other aquatic life. وقتی آلودگی انتشار پیدا میکنه یا جریان پیدا میکنه، معمولا وقتی که خاک ما ساحه زراعت ما دواپاشی میکنیم، پستیساید میشه یا موادهای کیمیایی استفاده میشه و بعد از آبیاری آبی که از ساحه زراعت خارج میشه یا آب میره به دریا یک جای میشه یا که به جهیل یک جای میشه آب ایستاده در جایی که در اوجا ماهی است، در جایی که اوجا نباتات آبزی ما داریم که رو به نام aquatic life میگه. and other aquatic life مثل فنجای است، درست است، الجی است. این نباتاتی که در آب زندگی میکنه، ماهی و دیگه حیواناتی که در آب است باعث از بین بردن اینا میشه. این یک مزریتش. و معمولا crops and fodder ground on polluted soil may pass the pollutants on to the consumer. وقتی نباتات که آلوده می باشه با موادهای کیمیایی، این نباتات معمولا وقتی که ما یا از طریق هوا یا از طریق ریشه که خاک ما آلوده است، درست است، وقتی جذب میشه موادهای زهری یا موادهای کیمیایی، این در حقیقت اینمی پولوتان یا آلوده کننده ها را برای مشتریای خود، برای کنسیومر، مثلا برای انسان یا برای حیوانات علفخوار که از برگ و ساقه یا ریشه نباتات استفاده میکنن، در حقیقت این آلوده کننده ها را باید انتقال داده میتونن. Polluted soil may no longer grow crops and fooders. خاک‌های آلوده برای سالهای بیشتری از خود حاصلخیزی نمیده. این معنیش است که وقتی خاک ما آلوده میشه نهایتاً برای 1 سال، 2 سال یا 3 سال حاصلخیزی می داشته باشه یا در اون نباتات را ما کشتکار یا حاصل گرفته میتونیم و بعد از خاک ما غیر حاصلخیز میشه. چرا؟ به خاطر از که خاک ما آلوده میشه. اینجا موضوع گرین ریولوشن و سستینیبل اگریکلچر داریم. گرین ریولوشن بدری به نام انقلاب سبز میگه و سستینیبل اگریکلچر یا زراعت پایدار را بحث میکنیم. همیشه زراعت پایدار مخالف انقلاب سبز است یا گرین ریولوشن. چرا؟ در انقلاب سبز، تاریخچه انقلاب سبز شما اگر خوانده باشین، بر اولین بار در هندوستان استفاده شد. چرا؟ کشور هندوستان نفوس زیاد داشتن و مردم تولیدی که میشد تکافؤ مواد غذایی مردم در هندوستان نمیکرد. کسایی که تحقیقات داشتن در بخش زراعت، اونا در جستجوی ازی شدن که چه قسم حاصل بالا ببرن. اونا برای
گرفتن حاصل بلند از کودهای کیمیاوی، از آفتکش‌ها درست استفاده کردند. وی درست است دقیق نتیجه داد، بر یک سال چندین برابر در هندوستان حاصل گندم بالا بردند. اما متاسفانه که این انقلاب سبز دوام نکرد، بسیار زود از بین رفت. چرا؟ خاک که گفتن polluted soil may no longer grow crops and fodder. خاکایی که توسط موادهای کیمیاوی آلوده میشه، این خاک ها برای مدت زیاد از خود یا برای یک سال 2 سال و نهایتا 3 سال یا بیشتر از 3 سال از خود حاصل دهی نمی داشته باشه، به خاطر که خاک از بین میره، قدرت حاصل دهی خاک ما از بین میره. و باز اصطلاح به نام سستینیبل اگریکلچر داریم یا زراعت پایدار. در زراعت پایدار کوشش به این میشه که از استفاده از مواد کیمیاوی و کودهای کیمیاوی به حد اقل یا به صفر باید برسه، تا که ما منبع اساسی که عبارت از خاک است برای انکشاف زراعت برای سالهای زیادی یا برای نسل‌های بعدی را باید ما برسانیم. Soil structure is damaged. استراکچر خاک با توسط یا با استفاده از مواد کیمیایی استراکچر خاک ما چی میشه؟ استراکچر خاک ما از بین میره. استراکچر خاک ما میفهمیم که استراکچر خاک در حقیقت بیان کننده اونم حاصل خیزی خاک یا خواص خوب خاک برای تولید نبات می باشه. به هر اندازه که مواد عضوی و مواد کلویدی در خاک زیاد باشه، بیشتر باشه، به اون اندازه استراکچر خاک یا سویل استراکچر ما نورمال یا به صورت درست می باشه. یعنی ما میفهمیم که استراکچر خاک عبارت از طرز قرار گرفتن ذرات اولیه خاک که شامل سند و سلت و کلی می باشه در مجاورت یکدیگر و تشکیل پیت هاست. پیت ها ساختمان دومی یا ذره دومی است. واحد ساختمان خاک یا سویل استراکچر به نام پیت میگه. یک اصطلاحی به نام پیت داریم که به این قسم نشته میشه PED و اصطلاح دیگه به نام کلود داریم. پیت ها هم واحد ساختمان خاک است و کلود هم واحد ساختمان خاک است. پیت ها فرقش در چیز؟ پیت ها به شکل طبیعی تشکیل میشه که استراکچر خاک ما را میسازه و کلود به شکل مصنوعی، مثلا ساحل المیس یا ساحل زراعتی است که اوجا دارای نشیب است، پستی و بلندی است. وقتی قلبه میشه خاک زیر و رو میشه، وقتی خاک تا و بالا میشه از یک جا به جای دیگه انتقال پیدا میکنه توسط قلبه، یعنی کلوخکا تشکیل میشه. کلوخکا را ما گفته میتونه واحد ساختمان خاک. بحث اساسی ما است که وقتی استراکچر خاک ما درست باشه، به اون اندازه حاصل خیزی بیشتر می داشته باشیم، خاک ما مناسب می باشه. و اگر استراکچر خاک ما تخریب میشه، دمج، در حقیقت ما حاصل خیزی نبات از دست میدیم. این تکرار همین سلاید در اینجا به شکل خلاصه وجود داره. میگه منابعی که باعث آلودگی خاک یا سویل پولوشن میشه، use of pesticide، استفاده از پستیساید ها یا آفتکش ها در ساحه زراعتی یا برای فعالیت‌های زراعتی یا برای گرفتن حاصل است که دیاقین استفاده میکنه. در حقیقت این خاک ما را آلوده میسازه. amendment with solid waste و استفاده یا انبار یا انداختن خود وست مواد جامد، موادهای جامد یا زباله‌های جامد است که خاک ما را آلوده میسازه. لایف استاک وست، موادهای بدرفت یا زباله‌های لایف استاک حیوانی که از حیوانات است یا مدفوع حیوانات است یا باعث آلودگی خاک میشه. و irrigation with poor quality water، استفاده از آبایی که دارای کیفیت بسیار پایین می باشه که آبا امکان داره انواع از موادهای زهری به خود داشته باشه یا باعث آلودگی خاک میشه در آبیاری. over fertilization، استفاده بیش از حد از استفاده از کودهای کیمیاوی است که هم خاک ما را آلوده میسازه در حقیقت. و irrigation with untreated waste water، آبیاری با آبهایی که آبهای ویست واتر یا آبهای ملوث یا آلوده‌ای که او در حقیقت تصفیه نشده باشه، استفاده از این آبها در ساحه زراعت باعث آلودگی خاک میشه. Agricultural sources of soil pollution، این منابع
آلودگی خاک است که از طریق فعالیت‌های زراعتی معمولا در ساحه اتفاق میفته و باعث آلودگی خاک میشه. در این تصویر transport pathway of pesticide in the environment سورس منبع شام ایفاو است که در این تصویر البته تحقیقات که صورت گرفته از طرف ایفاو در سال 2000 وقت دواپاشی میشه در ساحه زراعتی پستیساید ها به خاطر از بین بردن پستیساید ها این دوا در حقیقت باعث انتشار خود اینمی آلودگی هم در هوا میشه از طریق باد و هم از طریق آلودگی در داخل از طریق انفلتریشن با آبای زیرزمینی یک جای میشه و هم آلودگی دی از طریق سپیلز از طریق جوی کانال و جویچه با آبای سطحی سپریدینگ سرفیس واتر یا از طریق رناف با آبای سطحی را آلوده میسازه. اینی معنیش است که وقتی پستیساید استفاده میشه از یک طرف خاک آلوده میسازه و آلودگی است آلودگی در سطح خاک هم از طریق هوا انتشار پیدا میکنه و هم از طریق انفلتریشن نفوذ پذیری در خاک انتشار پیدا میکنه و هم از طریق جریان آبای سطحی که میره با دریا یک جای میشه یا به جهیل آبای ساده که در اونجا باعث از بین بردن موجودات آبزی یا اکواتیک لایف یا ماهی که در آب زندگی میکنه باعث کشتن و از بین بردن اونها شده میتونه. methods to control soil pollution روش‌هایی که باعث ما میتونیم کنترل کنیم از پولوشن یا آلودگی خاک reducing chemical fertilizer and pesticide use ما استفاده از کودهای کیمیاوی و آفتکش‌ها را باید به حد اقل برسانیم تا اینکه ما از خاک خود از آلودگی خاک جلوگیری کرده بتانیم. Recycling is another way to reduce and control soil pollution. ما ریسایکل میکنیم دوباره موادی که در سطح خاک گیرای هرزه است یا هر مواد آلودی که وجود داره اینا را باید ما تجزیه کنیم. برای مثال علف هرزه که در سطح خاک است حیوانات استفاده کردن نمیتونن. علف های هرزه ما جمع آوری میکنیم در یک چاله بسیار کلان اینا ما کمپوست جور میکنیم. روش کمپوست سازی را شما میتونید در یوتیوب یک جای ببینید که چه قسم کمپوست ساخته میشه. کمپوست اون مواد تجزیه شده است که ما علف هرز و بعض مواد اضافی که در سطح زمین است غیر پلاستیک که تجزیه شدنش بسیار مشکل است دیگه مواد را ما میتونیم یک چاله پرتیم و از این برای مدت 4 الی 6 هفته کمپوست ساخته میشه و این مواد کمپوست میشه در حقیقت کاملا تجزیه شده است که ما میتونیم پس دوباره برای حاصل خیزی خاک یا برای بهبود سویل استراکچر یا ساختمان خاک استفاده کنیم. reusing of materials که مواد را باید دوباره استفاده معنی است که وقتی موادی که دوباره از استفاده میمونه اینا پس ما دوباره استفاده کرده میتونیم. اصطلاح دیگه به نام دیفورستریشن یا از بین بردن جنگلات است. وقتی جنگلات ما در حقیقت از بین میبریم باعث تخریب خاک آلودگی خاک میشه. درست است؟ ببینید deforestation the cutting down of trees causes erosion pollution and the loss of fertility in topsoil. خود اصطلاح deforestation یا جنگل زدایی یا از بین بردن یا تخریب ساحه جنگل باعث از این میشه که از یک طرف تخریب خاک به وجود بیاید خاک ما تخریب شه. معلوم دار است که وقتی جنگل از بین میره پوشش نباتی وقتی از بین میره وقتی بارندگی میشه در حقیقت باران باعث جریانهای سطحی باعث از بین بردن خاک و تخریب خاک میشه و از طرف دیگه باعث پولوشن یا آلودگی خاک میشه. یک تاریخچه را به اینجا بر شما میگم. ما دو تمدن داشتیم یکی تمدن بین النهرین بود و یکی تمدن مصر. تمدن بین النهرین چرا از بین رفت؟ به خاطر از این از بین رفت که درختایی که در اطراف دریای دجله و فرات در عراق موقعیت داشتی درختها قطع شد یعنی دیفورستریشن صورت گرفت و وقت درختها قطع شد و بعد از بارندگی رسوباتی که جریان‌های سطحی که باعث انتقال رسوبات در داخل کانال در داخل ذخیره‌های آب که برای آبیاری ساخته شده بود وقتی در داخل از این میریزه و همچنین داخل دریا باعث چی میشه؟ باعث بند ساختن کانال آبیاری باعث آلودگی و باعث انتقال انواع از آلوده کننده ها در داخل چی میشه؟ کانال ها و جایهای آب آبیاری میشه که بالاخره نتیجهش میشه که تمدن از بین میره. تمدن مصر
تا هنوز هم پابرجاست، به دلیلش است که درختها یا جنگلاتی که در اطراف دریای نیل وجود داره تا هنوز هم مردم از اون مراقبت کردن و این باعث ازی شده که خاک خود تا حالا چی کنن تا فعلا هم باید مردم تلاش به این شده به این کرده که این تمدن تا حال را باقی بوده باشه. و ببینید از بین بردن جنگلات باعث تخریب خاک، باعث آلودگی خاک and the loss of fertility in the topsoil و قسمت هورایزون ای یا تاپسویل ما را در حقیقت حاصل خیزیش از بین میبره. Planting trees or reforestation، دوباره اصطلاح reforestation دو اصطلاح داریم. deforestation از بین بردن جنگلات است و reforestation در حقیقت چرا میگه؟ احیای جنگلات یا غرس جنگل نشانی باعث چی میشه؟ prevent soil erosion and pollution، باعث جلوگیری از تخریب خاک و باعث جلوگیری از آلودگی خاک میشه. این چند روش ساده است که ما میتونیم از آلودگی خاک جلوگیری کنیم. reducing chemical fertilizer pesticide، recycling، مواد ریسایکل میکنیم دوباره که اون مواد شامل recycling paper، پلاستیک و other materials، درست است؟ مواد دیگه است که دوباره و اینجا reusing بعضی منابع است که منابع را ما میتونیم دوباره استفاده کنیم و همچنین برای کنترل فرسایش خاک ما میتونیم از reforestation استفاده کنیم. methods to control soil pollution و دیگر روش چی است برای کنترل آلودگی خاک؟ روش دیگر with soak up minerals in the soil، درست است؟ علف های هرزه که در سطح خاک می باشه، درست است؟ علف های هرزه باعث جذب مواد چی میشه؟ باعث جذب مواد معدنی که در خاک وجود داره. این مواد را از بین میبره، یعنی عناصر غذایی که در خاک است توسط علف هرز کم میشه یا استفاده میشه. ما یا باید علف هرز چی کنیم؟ reducing wheat growth help reduce soil pollution. وقتی ما علف هرز از بین میبریم نتیجهشی میشه که ما از آلودگی خاک ما جلوگیری میکنیم. One of the more common methods of reducing wheat growth is covering the soil with numerous layers of wheat newspaper or plastic sheet for several weeks before cultivation. یگانه راه مؤثر جلوگیری از انتشار علف هرز این است که ما سطح خاک میپوشانیم توسط نیوزپیپر، اخبار یا ای که پلاستیک است برای چندین هفته تا اینکه اینا چی شود از رشد و نموی پیش از اینکه ما کشت میکنیم از رشد و نموی از این ما جلوگیری کرده بتانیم. This prevents خوب هدف از پوششی است که از لایت یا نوری که علف هرز میگیره نور قطع میکنه سر ازی، درست است؟ و این باعث از این میشه که علف هرز مکمل از بین بره. هدف این صلاحیتی که در اینجا میبینید است که ما البته علف های هرز باعث از بین بردن یا کم ساختن موادهای غذایی یا مواد عضوی که در خاک وجود داره این مواد استفاده میکنن. ما برای از اینکه خاک خود از آلودگی نجات بدهیم حاصل خیزیش را حفظ کنیم ما علف هرز از بین میبریم که در این روش برای ما اینجا گفته. یک روشی کور پوشش خاک است که در اینجا برای ما گفته. روش دیگه است که ما وقت حاصل برداشت میکنیم بعد از او معمولا دیاکنی با دیاکنی که تجربه زیاد داره بعد از برداشت حاصل زمین از دوباره قلبه میکنه. بعد از قلبه کردن زمین علفهای هرز دوباره چی میشه؟ دوباره علفهای هرز مبرایه. وقتی برآمد بعد از این پس دوباره چی میشه؟ پس دوباره قلبه دومی را میکنه. یک روش دیاکین استفاده میکنه. یک روش دیگه است که بعد از برداشت حاصل دیاکین زمین آبیاری میکنه. بعد از آبیاری وقت زمین رطوبت کافی را به خود میگیره علفهای هرز سبز میکنه. قلبه ضرورت نیست. بعد از اینکه علف هرز سبز میشه بعد دوباره زمین در خزان دیاکین پس چی میکنه؟ پس دوباره زمینش قلبه میکنه. این هم روش دوم از بین بردن علفهای هرز است. دی شما میبینین methods to control soil pollution روش‌های جلوگیری از آلودگی خاک است که شما زباله‌دانی ها را میبینین. چندین زباله‌دانی است. این زباله‌دانی برای چی است؟ برای از که ما بوتل جدا میکنیم. سر بوتل و انواع بوتل ببینید بوتل رنگی است و این بوتل به قسم است و حتی در کشورهای بسیار پیشرفته وقتی بوتل فانتا را میخوره کاغذی که در لیبل فانتا است کوکاکولا یا فانتا است لیبل او را کشیده در یک زباله‌دانی میندازه سر زیر بدگه و خود از این پلاستیک زیر بدگه زباله‌دانی میندازه به خاطر تجزیه شدنش. اینجا ریسایکل، ریوز
و چیز ریدیوس ریسایکل، وقتی یک مواد اضافی را ریسایکل جمع آوری میکنیم، مثل که پیشتر یک مثال براتون گفتیم علفهای هرز است، درست است، استفاده نمیکنه، حیوانات نمیخوره، ما علفهای هرز میگیریم به یک چاله، این کمپوست میسازیم، این ریسایکل میگه. ریوز وقتی کمپوست آماده شد دوباره کمپوست ریوز استفاده میکنیم برای حاصلخیزی خاک. و از طرف دیگه ریدیوس وقتی کمپوست استفاده میکنیم خاک ما حاصلخیزی بالا میره. وقتی خاک ما حاصلخیز میشه اینمی در حقیقت ما میتونیم ریدیوس یا تولید داشته باشیم. تاثیر نفوس بر آلودگی خاک چی است؟ مسمومیت و فرسایش که باعث تخریب و کاهش توازن زمین میشه، درست است. زراعت تشدیدی یا اینتنسیو اگریکلچر، من مثالش رو براتون گفتم، در هندوستان به خاطر که نفوس زیاد بود و در اینا تصمیم به این گرفتن که باید از تکنولوژی استفاده کنن، یعنی استفاده از کودهای کیمیایی، آفتکشا، تمام تکنولوژی را استفاده کردن، بیخبر از اینکه وقتی اینا حاصل بالا را میگیره برای یک سال برای 2 سال، بیخبر از اینکه اینا خاک از بین میبره. در حقیقت یعنی رشد نفوس باعث از این میشه که زراعت ما تشدیدی شه. وقتی زراعت اینتنسیو اگریکلچر میگیم، بالا از یک طرف ما یک سال حاصل میگیریم ولی در حقیقت ما منابع خود از بین میبریم، درست است. آبیاری غیر اصولی، کشت یک محصول در یک ساحه است، یعنی معنی است که ما تناوب زراعتی را استفاده نمیکنیم، کراپ روتیشن، چرای بیش از حد از ساحه محدود، قطع جنگلات، ایجاد بیابان، آلودگی خاک. این موضوعات است که نفوس تاثیر خود می داشته باشه بالای آلودگی خاک و آلودگی محیط زیست. و فاکتور دیگه صحراگرایی است یا دیزرتیفیکیشن است، تبدیل شدن زمین‌های حاصلخیز به صحرا به دلیل سطح پایین کیفیت خاک و کمبود رطوبت. اینا البته دلایلی است که وقتی خاک کیفیت خود از دست میده، خاک آلوده میشه، در حقیقت ساحه پوشش نباتی از بین میره و معمولا زمین ها به طرف چی میره؟ به طرف صحراگرایی، تبدیل شدن زمین های حاصلخیز به صحرا به دلیل سطح پایین کیفیت خاک و کمبود رطوبت. عوامل صحراگرایی چی است؟ کم شدن بارندگی، خشکسالی‌های متواتر، گرم شدن زمین، آلودگی شهری، فعالیت‌های انسانی که شامل تبدیل اراضی زراعتی به مسکونی، تبدیل اراضی جنگلی به زراعت، قطع جنگل صورت میگیره، توسعه فعالیت‌های ساختمانی و صنعتی، چریش بیش از حد حیوانات در ساحه محدود زمین، زرع یک نوع نبات به شکل مستمر و دوامدار. یک نوع نبات است، مثلا همه ساله گندم کشت میکنه به خاطر از اینکه نباتات گرامینه یا غلجات سیستم ریشه سطحی داره، درست است، که به نام فایبرس روت سیستم میگیم. اینا میتونه وقتی به شکل دوامدار یک نوع نبات ما کشت میکنیم به شکل دوامدار از یک عمق زمین، از یک عمق مشخص تغذیه میکنه و این باعث از این میشه که خاک حاصلخیزی خود از دست بده و خاک آلوده شه. و اگر در اینجا ما از طرف دیگه اگر تناوب در نظر داشته باشیم، یک سال گندم کشت میکنیم، در سال دیگه اگر ما از خانواده لیکیوم که تاب روت سیستم است از او کشت میکنیم، او میتونه که از یک عمق پایینتر زمین مواد جذب کنه و از طرف دیگه بر علاوه جذب مواد از عمق پایینتر، نیتروژن هم در خاک چی میسازه؟ زیاد میسازه. و آبیاری نادرست. اینا فاکتورهایی است که فعالیت‌های انسان شامل فعالیت‌های انسان میشه که باعث صحراگرایی میشه و باعث آلودگی خاک میشه. اثرات آلودگی خاک چی است؟ از بین رفتن مایکروارگانیسم‌های مفیده در خاک، تخریب خاصیت طبیعی خاک، عدم باروری و حاصلدهی خاک است، از بین رفتن پوشش نباتی، کاهش رشد و نموی نباتات، فرسایش خاک ایجاد میشه، بیابان زدایی، فلزات سنگین که شامل سرب، نقره و سیماب است. اینا تجمعش زیاد میشه، تراکمش، اختلال فعالیت‌های بیولوژیکی در خاک، اثرات سمی بر نباتات و بر انسان از طریق زنجیر غذایی. شیوه جلوگیری و کاهش آلودگی خاک، آگاهی بخشیدن مردم، تنظیم زباله‌ها، عدم استفاده بیش از حد از آفتکش‌ها. این موضوعات ما شما مسئولین عزیز سرش بحث کردیم. با کار بردن شیوه های تلفیقی یا IPM است، درست است. در روش تلفیقی به خاطر کنترل آفات است که ما پوشش‌بهی میشه که اول باید وقایع باشه، بعد از اون باز کنترل بیولوژیکی باید صورت بگیره، بعد از کنترل بیولوژیکی کنترل مکانیکی و آخرین فاکتور، آخرین راه برای استفاده از
مواد کیمیایی می باشد. در غیر از او ما در روش تلفیقی باز روش های دیگه استفاده کنیم. عدم جابجا سازی مواد کیمیایی مضر در مناطق انبار، استفاده از کودهای عضوی و کودهای کیمیایی مناسب، تصفیه فاضلاب، احیای پوشش سبز نباتی، احداث جنگلات، این فاکتورهایی است که باعث چی میشه؟ باعث کاهش آلودگی خاک میشه. تشکر از توجه شما. این بود موضوعات یا بحثایی که ما شما در بخش آلودگی خاک داشتیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.